پیام‌های فراوان، بینندگان ارجمند تلویزیون سینما، نشر دوم برنامه تلویزیونی آفرینندگی است منظور شما. هدف این برنامه به وجود آوردن دانش‌های در زمینه فرهنگ ملی، هویت ملی، هنر و سینمای ملی و با استفاده از حضور کارشناسان و دانشمندان و محققان ورزیده تاجیکستانی این موضوع را مطرح کردن و فرهنگ آفرینندگی را به صفت معیار زندگی تلقی کردن است. با این هدف صحبت امروزمان را با دانشمند، ادبیات شناس و شاعری توانا و مطرح ملی استاد بهروز ذبیح الله که فعلا وظیفه مدیری شعبه ادبیات معاصر انستیتوت زبان و ادبیات به نام استاد رودکی اکادمی ملی زمای تاجیکستان را به عهده دارند دعوت کردیم تا در اطراف ادبیات و هویت ملی صحبت کنیم. شما خوب میدونید بینندگان ارجمند که هویت ملی هم به واسطه به همین فرهنگ و هنری آفرینندگی ربط دارد. و قبل از شروع صحبت یک نکته را اشاره میکنم که کتابی استاد بهروز ذبیح الله با نام ادبیات و هویت ملی اخیراً به چاپ رسیده است در نشریات شاهین در حجم 288 صفحه. این کتاب با مقدمه شاعر خلقی تاجیکستان استاد عسکر حکیم شروع شده است. در مجموع 28 مطلب را فرا میگیرد، یعنی در دایره 28 مطلب علمی و علمی عاموی گردآوری شده است. در اینجا 10 مطلب اولی در دایره موضوعات ادبیات کلاسیکی است. ادبیات کلاسیکی ما از استاد رودکی شروع کرده تا جامی و تا شمس الدین شاهین فرا میگیرد و 18 مطلب بعدی از دایره موضوعات ادبیات معاصر هستند، یعنی اون موضوعات و ویژگی هایی که به ادبیات معاصر مربوط هستند اونجا مطرح شدند. و نگفتن امانت که استاد بهروز ذبیح الله در مدت همین سالهای طولانی تجربه علمی و فنی و اختصاصی شد در داخل خارج گرفته است و همیشه سر همین موضوع تمرکز کرده. تشکر که دعوت ما رو پذیرفتید و استاد بهروز از همین شروع کنیم که ادبیات نام گذاشته، نام خوبم گذاشته که ادبیات و هویت ملی و چند مطلب شما مخصوصا مطلبایی که در قسمت اولی برنامه کتابتون هست در همون مثلا از استاد رودکی آورده، مخصوصا در زمینه شاهنامه 3 مطلب خوبی علمی چاپ کردید و 1 مطلب علمی عمومی هست و ضرورت همین پروژه هویت سازی و شاهنامه رو در قبال شاهنامه خوب مطرح کردید. از همینجا سر میکنید که هدف این کتاب چی است و به نظر شما ادبیات ما، ادبیات 1000 ساله ما و ادبیات امروزه ما میتوانند که به صفت یک عنصری هویت سازی مخصوصا هویت ملی برای ما خدمت کنند و همون فرهنگی آفرینندگی رو برای ما بار دیگر به صفت معیار اساسی زندگی ما و فعالیت ما مطرح کنند و ارزیابی کنند. بفرمایید. مرحمت. تشکر زیاد. بدون شک بسیار خرسندم که هم نشر این کتاب و هم با این برنامه آفرینندگی بسیار مطابق افتاده است و انتخاب موضوع ادبیات و هویت ملی هم یک رمز است و آن این است که در دنیای معاصر مسئله هویت بسیار جدی می شود. شما بینندگان گرامی معلومات دارند که در گوشه و کنار دنیا امروزها به مسئله هویت ملی همچون یک عنصر سازنده ملت‌ها و کشورها و دولت‌ها و بقای آنها تبدیل شده است و بسیار تاکید هم می شود. و حالا هویت با ادبیات با فرهنگ چی ارتباط دارد؟ این سوال است که بسیار مسئله مهم است. مسئله هویت یعنی هویت کلمه عربی است و همون کیستی و چیستی انسان را به زبان اگر تاجیکی بگیریم هستی، وجود انسان چگونه به وجود آمده است، کیست، چیست و هدف مقصدش در دنیا چی است، ماهیتش چی است، از این گونه تعبیرات دارد. و این مسئله هویت هم از نظر جامعه شناسی، هم در فلسفه، هم در روانشناسی، در بخش‌های گوناگون علم‌ها مورد تحقیق قرار گرفته است. عمدتاً مسئله هویت در ادبیات امریکایی انگلیسی بیشتر تحقیق شده است. مواد بیشتر در این زمینه در ادبیات آنها فراوان به نظر می رسد. اما در ادبیات روس حتی
این تحقیقات کم است. تا عصر 20 مثلا بلینسکی اون ادبیاتشناس معروف روس بر موضوع هویت در ادبیات بسیار اشاره های مهم دارد و او میگوید که هیچ ادیب خارج از محیطی که در او زندگی میکند و فرهنگی که در اون تشکل یافته است و تمدنی که از او بهره میبرد بیرون زیستن نمیتواند. بنابراین ما ادبیات روسی شاخص‌ها و نشانهای خاص خودش را دارد. هرگز ادبیات روسی ادبیات فرانسوی یا ادبیات انگلیسی شده نمیتواند، چون که آفریننده این اثر در یک محیط جداگانه و خاص به کمال رسیده است و ناگزیر همان محیط در ذهن این نویسنده تاثیرگذار بوده است. اون بیشتری اجتماعی و بیشتری فرهنگی و بیشتری مدنی میگویند. و حالا باید ببینیم که چه عنصرهای در هویت، در تشکل شکلگیری هویت ملی تاثیرگذار هستند. مهمترین عنصرهایی که محققان و دانشمندان میگویند که در شکلگیری هویت ملی تاثیرگذار هست، این سرزمین است یکم، دوم دین و مذهب است، سوم فرهنگ است، چهارم نژاد و قوم است، پنجم سنت و آیین‌های خاص ملی هستند، ششم میراث فکری یک ملت را در بر میگیرد و هفتم اسطوره و روایت هایی که در میان همه قوم ها رایج است. اینا خمیره ها و عوامل هویت سازند. عوامل ها و عنصرهای تاثیرگذار و این هویت در شکل های گوناگون ظهور پیدا میکند. مثلا وقتی ما شاهنامه را میخونیم در آنجا هویت نژادی ما تصویر شده است. در عصرهای پیش از میلاد 1500 سال از زمان پادشاهی هخامنشیان تا ساسانیان این سرگذشت و سرنوشت هویت نژادی اقوام آریا را در بر میگیرد. بعداً در ادبیات ما موضوع هویت دینی اولویت کسب می‌کند. در اجتماعی تغییر یافت. مثنوی معنوی ما مثلا حماسه معنوی و عرفانی باز ملت ما را شکل میدهد. اما هویت به شکلی که کنونی که ما صحبت میکنیم در عصر 20 مورد تحقیق دانشمندان قرار گرفت و بر اساس نتیجه و خلاصه هایی که محققان در این زمینه انجام دادن به این خلاصه رسیدند که بالاترین و با ارزشترین هویت بشری همه هویت ملی محسوب می شده است و فراتر از اون هویت انسانی. انا که برمیگردیم استاد، تشکر برای یک توضیح عمومی و کلی در اطراف هویت و خودی همون با یک کلمه که بیننده فهمه، هویت خودشوی و خودباشی یک گروه اجتماعی است که یک گروه اجتماعی که تعریف ساده‌اش اینه که یک گروه اجتماعی که خودش محصول و مدیون همون ملت میداند و برای شکوفایی و پیشروی و رشد و ترقی همون ملت کوشش و تلاش می‌ورزد، همون هویت میگن، هویت ملی میگن در این معناش. اکنون برمیگردیم به اون کتابی که شما کردید و چند در مجموع مطالبی که در اینجا آمدن از استاد رودکی شروع کرده و آمده موضوعات گوناگون اونجا بررسی، مثلا اونجا موضوع خرافات و تعصب است و بازتاب اینا در ادبیات ما هست، بازتاب هویت شناسی و ملت شناسی در ادبیات ما هست و از استاد رودکی شروع کرده و با استاد عینی جمع بست کرده و با استادای مثلا ادیبان اخیر ما هم چند یک دو مطلب دیگر هم مطلبای نقدگونه داره در اطراف شعری معاصر تاجیکی. همه اینها با همون یک نکته تمرکز میکنند که همین ادبیات به صفت ابزار و اینسترومنتی هویت سازی میتواند که ملت را تغییر دهد، از نظر ذهنی و صفتی تغییر دهد. اکنون برمیگردیم به همین استاد رودکی شروع کنیم. اگر از اونجا شروع کنیم که همین استاد رودکی اونجا مقاله خوبی هم داره که نقش استاد رودکی در همین روند، انا همون دوره‌ای که استاد و همون بستر اجتماعی که گفته، بستر سیاسی که گفته که سامانیان اومدن برای این شرایط ساختن و همون پروژه‌های ملی که در زمان سامانیان ساخته شدن به صفت سامانیان، اون سامانیان تشکیل کردن همون پروژه ها رو، اونها رو سرمایه‌گذاری کردن. رودکی هم برآمد، فردوسی هم، دقیقی هم. ببینید همون دوره طلایی ما با شرافت همون پروژه های دولت سازی ما هستن که توانستن و همین نکته را در مقاله رودکی شما مخصوص تاکید میکنم. همینطور است؟ موجودیت دولت و حکومت
حکومت به هویت ملی سخت مربوط است. هیچ ملت دارای دولت مستقل نخواهد بود مگر اینکه هویت بر هویت ملی خودش تکیه نکند و این هویت ملی را ادبیات همون ملت شکل میدهد. جهان بینی همون ملت در ادبیاتش تجلی پیدا میکند. بنابراین بسیار ذکر خوب کرده از سامانیان. این دوره بسیار درخشان در تاریخ تشکل ملت تاجیک. به ادبیات این دوره که توجه کنی همه عنصرهای سازنده یک دولت ملی، هویتی سازنده دولت ملی در ادبیات همین دوره موجود است. مثلا مسئله زبان اساسی ترین عنصر در روند هویت سازی را زبان اجرا میکند و زبان، صورتی زبان همین ادبیات است که در شکل ژانرهای گوناگون به یک جسمی ذهنی تبدیل می شود. بنابراین در ادبیات عصری ده همه نگاه میکنیم مسئله زبان در از رودکی سر می شود. پایه‌گذاری هم ادبیات فارسی است، هم پایه‌گذاری هویت ملی در ادبیات ما رودکی بود. یعنی از اونجا شروع می شد مرحله نوی ساختمان. ضرورت بود. ساختمانی هم مفکوره. دوم چرا سامانی ها به این مسئله توجه میکردند؟ سبب توجهشون به این مسئله برای تقویت و حفظ دولت ملی که آنها میخواستند بنیاد بگذارند به این خاطر بود. بعد وقتی که چرا سامانیان آمدن شاهنامه را سرمایه‌گذاری میکردن و از فردوسی حمایت میکردن؟ به خاطر همین هویت سازی بود. یعنی این پروژه هایی که دولت خودش در پشتش قرار داشت یک ضرورت است. بله، و خود فردوسی میگوید که همین شاهنامه با همون حمایت والیای سامانیان ایجاد شده است. یکی مهتر بود گردن فراز، جوان بود از گوهر پهلوان. همه اهمیت درباره منصور ابن محمد والی توس میگوید که پروژه شاهنامه را فردوسی به گردن بگیرد. و من گفت که از من چه آید همه، که جان از سخن برگراید همه. به چیزی که باشد مرا دسترس، بکوشم نیازت نیارم به کس. به کیوان رسیدم ز خاک نژند، از آن نیک دل نامدار ارجمند. وقتی که والی سامانیان میگوید که هر چی نیازی داشته باشی ما شما را تأمین میکنیم، فقط شما این شاهنامه را تکمیل کنید، تمام کنید. و میگه که به کیوان رسیدم ز خاک نژند، چون خودی فردوسی هم همین آرزو را داشت. وقتی که تحت حمایت سامانیان قرار گرفت با جان و دل به انشای شاهنامه شروع کرد. در مطلب های دیگری که در اینجا نوشتی و یک اکثرشون در همین مطلب هایی که در کتابتون ادبیات و هویت ملی نشر شده، فاصله زمانیشان 4 سال است. 2020 تا 2024 حدود همین در این فاصله زمانی مقالاتی که نوشتی اونا رو 28 مطلبی که هستن همین دوره هستند. من اونا رو دقت دادم، توجه کردم. اکنون خط مرکزی همه مطلبتون همین مسئله است که همین ادبیات و رابطه تنگاتنگش با هویت ملی. انا که این همون راه و مکانیزم هاشه نشان داده در مقاله که مثلا با واسطه شاهنامه، با واسطه استاد رودکی، و حتی در مثلا شعر شاهین هم نشان داده در عصر 19 که ارزش‌ها تغییر یافتن و هویت ملی به هویت دینی و به هویت عرفانی و به هویت‌های فراملی تبدیل یافته بود. در او حالت هم همون جوهر اساسی یا که محور اساسی به همون هویت برمیگشت، به همون نژاد و به همون ملیت و به همون قومیت همون برمیگشت. همینطور نیست؟ درست. اشک یک سبب دیگری و هدف دیگری من این است که میخواهم با بیننده و خواننده این نکته را برسانم که متاسفانه در طول تاریخ برداشت‌های ما درباره ادبیات و فرهنگ و کتاب‌های برجسته تالیف کردن درباره علم همیشه بر اساس قضاوت‌هایی است که دیگران در نسبت آنها صادر کردند. مثلا یونانی‌ها چیزی گفتند درباره شاهنامه، هندوها چیزی گفتند، چینی‌ها چی گفتند، شرق‌شناسان اروپا چی گفتند. این قضاوت‌ها را می‌کردند و همین قضاوت‌های درست و نادرست منبع شکلگیری نگاه جهانبینی ما نسبت به گذشته خویش شد که این بسیار خطرناک است.
و ما با این روش میخواهم که نشان دهیم که در خود ادبیات ما بسیاری همین موضوعهای هویتی ما نادرست تعبیر و تفسیر شدن و باید بازنگری شوند، همان گونه که همون آفرینندگان اثر، مؤلفان اثر، هدفهای واقعی آنها آشکار شود که در خدمت ارزش‌های ملی خودمان باشد. مثال میزنیم مولانا را، مثنوی معنوی را که یک حماسه عرفانی ما است. در این حماسه معنوی عرفانی هویت دینی برجسته تر است، اما با این وصف در داخل همین مثنوی معنوی صدها دلیل و مثال و فکت وجود دارد که خود مولانا تاکید میکند که هویت اصلی برای هر یک انسان هویت ملی او است و کمتر به این توجه و دقت شده است که مولانا هویت ملی را و هویت انسانی را بالاتر از هویت باورهای دیگر میداند و میپندارد. این بسیار نقطه مهم اساسی است. میگوید که چندین نمونه ها دارد، از جمله درباره هویت ملی تذکر مولانا این است که ما وقتی که از مادر تولد میشویم ما در جای تحصیل نکردیم، همین زبان تاجیکی که ما صحبت میکنیم همین زبان را از مادر به میراث گرفتیم. پس همین زبان هویت اصلی ما را تشکیل میدهد و همین زبان در آینده برای ما جهانبینی را ایجاد میکند. با همین زبان و ادبیات ما شناختمان درباره عالم و آدم پیدا میشود. پس این بسیار عنصر مهم است. یک بیت دارد، مثلا بیت داره آن اصول دین بدانستی ولی بنگر اندر اصل خود گر هست نیک، از اصولینت اصول خیش به تا بدانی اصل خود ای مردی می. اصولین اما اصولهای دینی است. میگه از اصولینت اصول خیش به تا اگر کسی که خودش را نشناسد درک نکند از کجا آمده است به کجا خواهد رفت، او حتی دیگه یعنی کیستی و چیستی و هم هویت. بله. و هم هویت از کجا آمدنم بهر چی بود به کجا میرم آخر ننمایی. دیگر هم در غزلیاتش هم هست. یک بیت دیگر هست استاد بهروز در خاطرتون هست که همون برخورد زبانی و قومی و شدت اینا رو نشان میده، شدت اون برخوردها رو نشان میده که حقیقتا بود است همون دوره برخورد هویت ها. ده ها مثال داره در مثنوی، از جمله نمونه بسیار خوبی دیگرش همون قصه خریداری کردن 4 نفر انگور را که تاجیک به تاجیکی میگفت من انگور میخواهم، یونانی به زبان خودش میگفت من انگور میخواهم، ترک به زبان خودش میگفت من اوزو میخواهم، همین عرب به زبان خودش میگفت و بین اینها جنگ و جدال میشود، در حالی که هر 4 آنها یک چیز را میخواستند، از بس که زبانهاشون گوناگون متفاوت بین اونها نزاع برخاست تا میگه یکی آگاه و داننده پیدا شد و سبب اختلافشان را پرسید و هر کس مراد خودش رو با او داننده گفت و او گفت که هر 4 شما یک چیز میخواهید و او انگور را گرفت با آنها هدیه کرد و همین گونه صلح بینشون افتاد. و خلاصه نتیجه مولانا این است که جنگ ها و نزاعی که در عالم میگذرد همش بر سر از اصطلاحات شروع میشوند، اصطلاحات ناشناخته. اگر آدم ها اصطلاحات یکدیگر را خوب بشناسند این نزاع‌ها و جنگ‌ها هم از بین خواهد رفت. همون زبان همدلی را میارد اخیراً. پس زبان همدلی خود دیگر است. بله. همدلی از هر زبانی بهتر است. اول به زبان ملی ترجیح میدهد مولانا و فراتر از او زبان همدلی است. یعنی مرحله تو خودت نشناسی، زبان تا نشناسی، مادر تا نشناسی، خانواده و بیشتر تا نشناسی نمیتوانی که دیگران را هم شناسی و احترام در روانشناسی هم مثلا روانشناسان معروفه که در قرن 20 مثل فرید تحقیق کرده است، پیاژه از نظر روانشناسی همین میگن که تشکل فرد به همین سلسله مراتب هویتی سخت وابسته است، اما ذکر کردیم که بالاترین درجه هویت را هویت ملی میدانند، چرا که تنها در صورت موجودیت هویت ملی زمینه تشکیل دولت ملی هم برای هر ملت فراهم می شود. ملت هایی که هویت به درجه به سطح هویت ملی ترقی نمی کنند و نمی رسند، اونها
دارای دولت و حکومت ملی نمی شوند. یک نکته و هم هست، گیگل هم فیلسوف مشهوری عصر صده 19 آلمانی، هگل میگوید که شرایط امروزه، منظورش همون دوری خودشه، شرایط امروزه رو با تشکیل دولت‌های ملی نمی‌شود. نمیشه تصور کرد. یعنی دولت‌های ملی، تأسیس دولت‌های ملی خیلی مهمند و همینطور سر این موضوع باز برمیگردیم و موضوع محوری که ادبیات و هویت ملی است، اون حتما با حضور شما و دیگر دانشمندان دنبال میکنیم. تشکر که دعوت ما رو پذیرفتید و با بینندگان ارجمند توجه کرده میگویم که کتاب استاد بهروز ادبیات و هویت ملی در شبکه‌های اجتماعی هم گذاشته میشه و در سامانه‌های اکادمی هم حتما گذاشته میشه. سامانه اینستیتوت زبان ادبیات و سامانه روشنفکر هم حتما اینا میگذاریم و از اون بهره یاب میشوند. و بینندگان ارجمند رسیدیم به پایان برنامه. روزگاری خوش و بردوام و ایام بکام.